پایه این با هم یک کیک بیسکویتی درست کنیم. پس بیاین که دست به کار شیم. واسه درست کردن کیک بیسکویتی اول 200 گرم شیر میریزیم تو قابلمه. 30 گرم پودر کاکائو بهش اضافه میکنیم. بعد 20 گرم شکر میریزیم و هم میزنیم. وقتی شیر گرم شد 150 گرم شکلات تخته تلخ هم به موادمون اضافه میکنیم. بعد صبر میکنیم تا شکلاتمون آب شه و با مواد دیگه‌مون هم ترکیب شه. وقتی هم که شکلات آب شد از رو حرارت برش میداریم. حالا 200 گرم بیسکویت پتیبو رو میریزیم تو کاسه و با دستمون یکم خوردش میکنیم، جوری که تیکه هاش نه خیلی درشت باشه نه خیلی ریز. بعد از اون سس شکلاتی که درست کرده بودیم میریزیم رو بیسکویت ها و هم میزنیم تا کل سس به خورد بیسکویت هامون بره. حالا داخل قالبمون کاغذ روغنی پهن میکنیم تا در آوردن کیک بیسکویتی از قالب واسمون راحت تر باشه. بعد مواد کیکمون رو میریزیم تو قالب و بعدش هم با پشت قاشق سطحش رو صاف میکنیم. حالا واسه لایه رویی کیک بیسکویتیمون 150 گرم شکلات تخته تلخ رو خورد میکنیم تا به تیکه‌های کوچیک تقسیم شه. از اون طرفم 150 گرم خامه صبحانه رو میذاریم تو ماکروفر یا رو بخار کتری تا داغ شه. بعد شکلاتایی که خورد کرده بودیم و میریزیم تو خامه داغ و هم میزنیم تا شکلاتمون آب شه. حالا ترکیب خامه و شکلات رو میریزیم رو کیک بیسکویتی و بعد با پشت قاشق سطحش رو صاف میکنیم. حتما هم یه کوچولو تکونش میدیم تا همه جاش خوب صاف شه. آخر سرم کیک بیسکویتیمون رو میذاریم تو یخچال تا حداقل 12 ساعت بمونه و خودشو بگیره. و تمام. این شما و اینم کیک بیسکویتی خوشمزمون. حتما درستش کنیم که خیلی خوشمزه است. نوش جونتون.